در دوران استیلای خلافت عباسی بر سرزمین ایران، بسیاری از ایرانیان به دین اسلام گرایش پیدا کردند و حکومت‌های وابسته به خلافت عباسی مثل طاهریان و سامانیان در ایران بر سر کار اومدند. به همین دلیل اندیشه تشکیل یک حکومت مستقل ایرانی متکی بر دین زرتشت مشابه سلسله ساسانی هر چند باقی بود، اما مثل یک رویا به نظر می رسید. با این حال افرادی بودند که اندیشه احیای مجدد سلطنت ساسانی رو در ذهن داشتند. اغلب این اشخاص از میان بزرگان و شاهان محلی بودند. از میون اونا 3 تن یعنی مازیار، اسفار و مرداویچ هر یک در زمانی مشخص و با شرایط تاریخی خاص با خلافت عباسی و نیروهای وابسته‌شون روبرو شدند و شجاعت، مقاومت و آرمانخواهیشون رو نشون دادند. اونا برای برگردوندن هویت ایرانی، حفظ فرهنگ و استقلال سرزمینشون جنگیدند و با تلاش و فداکاری بخشی از تاریخ مقاومت ایران رو نوشتند و تونستن با تشکیل حکومت در برخی از مناطق ایران به مقابله با سپاهیان خلافت عباسی و حکومت‌های مسلمان ایرانی بپردازند. اما به دلیل اقتدار و نفوذ سپاهیان عباسی و حکومت‌های وابسته به اونها، مقاصد و اهداف این 3 تن با ناکامی مواجه شد و هر 3 کشته شدند. در نتیجه پس از کشته شدن اونها اندیشه احیای سلطنت ساسانی بسیار کمرنگ شد. ما در 3 ویدیوی جداگونه به زندگی هر یک از این دلاوران پرداختیم و در این ویدیو قصد داریم مقایسه بین اندیشه‌های اونا داشته باشیم. درود دوستان، من ارسلان هستم و منم بهاره. به کانال رئال هیستوری خوش اومدید. مازیار پسر کارن دوم و از خاندان کارنوندیان، از فرزندان ونداد هرمز و از بازماندگان سوخرا، یکی از شاهزادگان ساسانی در طبرستانه. او که حاکم بخشی از طبرستان بود، در نبرد با رقیبش سپهبد شهریار ابن شروین شکست میخوره و به نزد مأمون در بغداد میره و دین اسلام اختیار میکنه. مأمون هم نام محمد رو براش انتخاب میکنه. سپس مأمون حکم حکومت طبرستان رو به نامش صادر میکنه. مازیار در زمانی کوتاه توانست پیروان زیادی جمع کند و شاپور ابن شهریار را شکست دهد و اینگونه حکومت طبرستان را به دست گیرد. با افزایش قدرت مازیار و کارهای خودسرانه‌اش، تعدادی از بزرگان از او رنجیدند و اقدامات او را به مأمون گزارش دادند و شکایت کردند. در نتیجه مأمون او را به بغداد خواند، اما مازیار به بهانه درگیری با دیلمیان از دستور مأمون سرباز زد. پس تعدادی از قضات رویان و آمل را از طرف خود به دربار بغداد فرستاد تا اطاعت و فرمانبریش را به خلیفه اعلام کنند. اما برخلاف تصور او، یکی از قضات داستان ستم مازیار را به قاضی بغداد گفت و اظهار داشت که مازیار بر دین زرتشتی است و به مسلمانی تظاهر می کند. همچنین گفت که مازیار قصد شورش بر خلیفه و اعلام استقلال دارد. بنابراین خلیفه نیز از این امر آگاه شد. در آستانه شورش مازیار، مأمون در حال جنگ با رومیان بود و فرصتی برای برخورد با مازیار نداشت. بنابراین ابو احمد قاضی رویان که نفوذ اجتماعی زیادی داشت، انجام مأموریت برخورد با مازیار رو بر عهده میگیره. او بسیاری از مردم طبرستان رو به شورش علیه مازیار تحریک میکنه. مازیار بعد از مدتی این قاضی رو که مسبب عصیان مردم شده بود رو میکشه. اگرچه مازیار بنای سرکشی و مخالفت در طبرستان رو گذاشته بود، ولی برای حفظ ظاهر پرداخت خراج رو قطع نکرد و عصیانش رو بر خلیفه مأمون آشکار نکرد. اما با به تخت نشستن معتصم وضع به کلی فرق کرد. در دوره خلافت معتصم به عبدالله ابن طاهر اطلاع دادند که مازیار با مسلمانان طبرستان بدرفتاری می کند. از آنجا که حکومت طبرستان زیر نظر حکومت خراسان بود و حاکم طبرستان می بایست خراج خود را به طاهریان پرداخت کند، عبدالله ابن طاهر از مازیار خواست نسبت به مسلمانان رفتاری مناسب در پیش گیرد. اما مازیار که از عبدالله ابن طاهر نفرت داشت، به عبدالله اعتنایی نکرد. عبدالله هم خبر تمرد مازیار را به معتصم رساند.
چون معتصم مازیار را بازخواست کرد، او گفت خراج خود را به نزد عبدالله ابن طاهر نخواهد فرستاد، بلکه مستقیما برای خلیفه ارسال خواهد کرد. به گفته طبری دلیل این عمل مازیار اون بود که خودش رو بالاتر از عبدالله میدونست و براش پذیرفتنی نبود که حکومت طبرستان زیر نظر خراسانیان اداره بشه. از این رو برای مدتی خراجش رو نزد معتصم میفرستاد و نماینده معتصم در همدان اون رو به نماینده عبدالله تسلیم میکرد. در این میان افشین سردار مشهور خلیفه که تونسته بود با غلبه بر بابک خرمدین اعتبار زیادی در دستگاه خلافت کسب کنه، وسوسه شد که جای عبدالله ابن طاهر رو در خراسان و ماوراءالنهر بگیره. از این رو برای مازیار نامه‌های فراوانی به صورت پنهانی فرستاد و او را به طغیان علیه عبدالله ابن طاهر و معتصم برانگیخت. اگر محتوای این کانال رو پسندیدید و دوست داشتید و تا به حال کانال رو سابسکرایب نکردید، لطفاً کانال را سابسکرایب کنید. لایک و کامنت هم یادتون نره. مازیار که در پی فرصت مناسبی بود، سرکشی خود علیه خلیفه را علنی کرد و دستور داد مساجد را در طبرستان تخریب و آثار مسلمانی را محو کنند. سپس تمام اقدام‌های نظامی را به منظور جلوگیری از حمله سپاهیان خلیفه انجام داد و حتی به گرگان یورش برد. معتصم شورش مازیار را نه فقط بر ضد طاهریان بلکه بر ضد خود و اسلام می‌پنداشت و عبدالله ابن طاهر را مأمور سرکوب این شورش کرد. عبدالله ابن طاهر لشکری به همراه عمویش حسن ابن حسین به سمت طبرستان روانه کرد. معتصم نیز سپاه بزرگی به یاری عبدالله ابن طاهر فرستاد، به طوری که سپاهیان طاهری توانستند بسیاری از مناطق طبرستان را تصرف کنند. بسیاری از مردم که از اقدامات مازیار به تنگ اومده بودند به سپاه عبدالله پیوستند. با خیانت کوهیار برادر مازیار که با طاهریان در ارتباط بود و طمع کرده بود که جای برادرش رو در حکومت طبرستان بگیره، مازیار بدون هیچ نبردی به دست طاهریان اسیر شد. ثروت و غنایم زیادی از مازیار به سپاهیان عبدالله رسید که به نیشابور برده شد و خود مازیار هم به نزد معتصم فرستاده شد. در زمانی که مازیار رهسپار بغداد میشد، اعتراف کرد که افشین با او همدست بوده. مازیار مدعی شد که او و بابک خرمدین و افشین از دیرباز با یکدیگر عهد بسته بودند که دولت عرب رو ساقط کنند و پادشاهی رو به خاندان ساسانی برگردونند. عبدالله ابن طاهر هم معتصم را از این قضیه آگاه ساخت و همین امر موجب دستگیری افشین گردید. در محاکمی که برای افشین صورت گرفت، او از عجم بودن و رغبتش به آن و مردمش سخن گفت. به هر حال مازیار پس از شکنجه بسیار کشته شد. پیکر مازیار که زیر شکنجه جان داده بود، در سال 840 میلادی برابر با 225 هجری به دار آویخته شد. با اعدام مازیار و افشین، فکر احیای حکومتی مانند حکومت ساسانی در طبرستان برای مدتی مسکوت ماند و تا هنگام تشکیل حکومت علویان طبرستان، اداره مناطق گیلان، طبرستان و گرگان در دست حکام طاهری قرار گرفت. مازیار آخرین شعله فروزان مقاومت در طبرستان. او شکست خورد، به اسارت رفت و در سامرا جان داد. اما نامش فراموش نشد. نام او همچون بابک خرمدین یادآور روزگاری است که ایرانیان برای استقلال، دین و فرهنگ خویش در برابر خلافت ایستادند. سرگذشت مازیار نه فقط روایت یک شکست، بلکه داستان ایستادگی ملتی که حتی در سخت‌ترین روزگار رؤیای آزادی و هویتشون رو فراموش نکردند. این بود داستان مازیار، شاهزاده‌ای که با خونش آخرین برگ تاریخ طبرستان رو نوشت. مازیار رفت، اما یادش همیشه زنده‌ایه. یاد او ما رو فرا میخونه تا تاریخمون رو بهتر بشناسیم و ریشه های هویت ایرانی رو پاس بداریم. تاریخ رو بخونیم، روایت کنیم و اون رو هرگز فراموش نکنیم. مازیار در برابر قدرتی ایستاد که میخواست هویت و آزادیش رو بگیره. امروز هم ما وارث همون سرزمینیم. بیایید ما هم در حفظ آزادی،
فرهنگ و حقیقت ایستادگی کنید. در دل کوههای دیلم و جنگل‌های شمال ایران جنگاورانی زندگی می‌کردند که نامشون در تاریخ ایران ثبت شده. در بین اونها نامی بود که بیش از اون که با شجاعت همراه باشه، با خشونت و بیرحمی شناخته میشه. او در آغاز قرن 4 هجری قمری در طبرستان و گرگان به قدرت میرسه و از همان ابتدا نشون میده که مردی جنگجوی، اما آتش سیری ناپذیری برای قدرت داشت. در این ویدیو به داستان اسفار پسر شیرویه میپردازیم. درباره زادگاه و طایفه اسفار روایات مختلفه. برخی منابع او را از لاهیجان در گیلان و برخی از لاریجان در طبرستان دونستن. مسعودی او را گیل پنداشته و بعضی اسفار رو دیلمی معرفی کردند. به هر حال دیلمی بودن اسفار و تولد او در منطقه کوهستانی دیلمان مستندتره. با تشکیل حکومت علویان طبرستان، عده‌ای از شاهان و بزرگان طبرستان، دیلم و گیلان که به فکر رهایی از سلطه عباسیان بودند، فرصت را غنیمت شمردند و به علویان طبرستان پیوستند. در این بین برخی از اینان به اسلام گرویدند و برخی نیز بر دین باستانی خود یعنی زرتشتی باقی ماندند. اینان در طول دوران حاکمیت علویان بارها با سربازان خلافت یا حکومت‌های وابسته به عباسیان یعنی طاهریان و سامانیان جنگیدند و صاحب تجربه‌های گرانبهایی در عرصه نظامی گردیدند. با سقوط حکومت علویان طبرستان، بعضی از این سران محلی و منطقه‌ای در صدد تشکیل حکومتی مستقل مطابق الگوی سلسله ساسانی برآمدند. از برجستگانشان میتوان اسفار ابن شیرویه را نام برد که ابتدا در خدمت علویان بود، اما بر اثر اختلاف با آنها به سامانیان پناه برد. اسفار در سال 316 هجری قمری برابر با 929 میلادی در رأس سپاه سامانی به طبرستان حمله میکنه و این هجوم منجر به کشته شدن آخرین حاکم علوی یعنی حسن ابن قاسم داعی صغیر و پایان یافتن حکومت علویان طبرستان میشه. بدین ترتیب با قتل داعی صغیر اسفار ابن شیرویه بر طبرستان حاکمیت پیدا میکنه و پس از اون ری، قزوین و زنجان رو هم تصرف میکنه. از اونجا که اسفار در مدت کوتاهی بر مناطق وسیعی حاکمیت پیدا کرده بود، همین مسئله موجب میشه تا به فکر ترک تابعیت سامانیان بیفته و در شهر ری تاجگذاری کنه و علیه خلیفه عباسی و امیر سامانی دست به شورش بزنه. در این زمان برای اینکه بتونه با خیالی آسوده تر در برابر سامانیان و عباسیان پایداری کنه، به ماکان ابن کاکی پیشنهاد صلح و اتحاد میده و آمل رو به ماکان میسپره. اگر محتوای این کانال رو پسندیدید و دوست داشتید و تا به حال کانال رو سابسکرایب نکردید، لطفاً کانال را سابسکرایب کنید. لایک و کامنت هم یادتون نره. مقتدر خلیفه عباسی به جدایی ری و منطقه جبال را از قلمرو خلافت تحمل نمی‌کرد، پسرخاله‌اش هارون ابن قریب را جهت سرکوبی اسفار اعزام کرد. با آنکه مردم قزوین در این جنگ از خلیفه عباسی دفاع کردند و عامل اسفار را کشتند، اما اسفار در قزوین به سختی سپاهیان خلیفه را شکست داد و بسیاری از آنها را کشت و سردار عباسی را اسیر نمود. خلیفه هم به ناچار به منظور آزادی سردارش ولایت دیلمان را به اسفار داد. اسفار سپس به قزوین هجوم برد و آنجا را تاراج کرد. او مردم مسلمان قزوین که به سپاهیان خلیفه کمک کرده بودند را به شدت تنبیه کرد و افراد بسیاری را به اسارت و بردگی به ری فرستاد. بازارها را سوزاند و مالیات را افزایش داد. وقتی هم که شنید مؤذن از گلدسته مسجد جامع اذان میگوید، دستور داد او را از آنجا پایین افکندند. سپس مسجدها را ویران و نماز خواندن را ممنوع کرد. به اعتقاد ویلفرد مادلونگ این اقدامات نشان می‌دهد که اسفار مسلمان نبوده، بلکه ملیگرایی بوده که از سلطه عرب‌ها متنفر
و امیدوار بوده یک امپراتوری ایرانی را احیا کند. مسعودی هم اعتقاد دارد که اسفار مسلمان نبود و دین زرتشتی داشت. از این رو مطابق سنت ایرانیان پیش از اسلام تاج بر سر نهاد. امیرنصر سامانی وقتی از اعمال اسفار آگاه شد با خشم و عصبانیت به سوی ری حرکت میکنه. هرچند اسفار هم خودش رو برای این نبرد آماده کرده بود، اما با وساطت وزیران اسفار و امیرنصر دو طرف برای عقد صلح توافق کرد. مطابق این پیمان اسفار خودش رو تابع امیرنصر دونست و حاضر شد خراج سنگینی به او بپردازه. اسفار از این مصالحه سود چندانی نبرد، زیرا در این زمان یکی از سردارانش به نام مرداویج ابن زیار علیه او دست به شورش زد، او را دستگیر کرد و در سال 316 یا به گفته برخی در سال 319 هجری قمری به قتل رسوند. بدین صورت اسفار هم که مثل مازیار به رویارویی با خلافت عباسی پرداخته بود، بر اثر رقابت‌های قومی و محلی از پا در میاد و اقداماتش با ناکامی مواجه میشه. با این حال اهداف او با شدت بیشتری توسط مرداویج دنبال میشه. اسفار ابن شیرویه سرداری بود که با شمشیر و خشونت به قدرت رسید و همون خشونت سقوطش رو رقم زد. حکومتی کوتاه اما پر از خون و ستم. داستان او یادآور این حقیقته که قدرتی که بر ظلم بنا بشه هرچند پرهیاهو سرانجامی جز سقوط نداره. سال 323 هجری قمری پادشاهی در حمام کاخش به قتل میرسه. غلامانش او را خائن میدونن. عباسیان از مرگش خوشحال میشن و نفس راحتی میکشن. او کسی بود که رؤیای بزرگی در سر داشت. رؤیایی که قرنها کسی جرأت نکرده بود بهش فکر کنه. بازگرداندن تاج و تخت و شکوه شاهنشاهی ایران باستان. پادشاهی که میخواست دوباره تاج ساسانیان رو بر سر بذاره. اما این مرد که بود؟ چرا دشمنانش از او چنین هراسی داشتند؟ و چه شد که این رؤیا ناتمام موند؟ نام این بزرگ مرد مرداویج زیاری بود. کمتر از 2 قرن پس از سقوط ساسانیان یک سری مقاومت‌های محلی در مقابل اعراب شکل گرفت. این شورش‌ها از طبرستان آغاز شد و خیلی سریع به دیگر نقاط ایران زمین کشیده شد. از آن جمله میتوان به قیام‌های بنداد هرمز و مازیار در طبرستان، بابک خرمدین در آذربایجان و یعقوب لیث صفاری در سیستان اشاره کرد. اما در میان این سلسله جنبش‌ها قیام مرداویج دارای ویژگی‌های منحصر به فردی بود. مرداویج پسر زیار از بزرگان ایرانی بود که همچون یعقوب لیث صفاری، بابک خرمدین، مازیار و افشین رویای احیای پادشاهی ساسانیان را داشت. زیاریان یا آل زیار یک خاندان گیری دیلمی در سرزمین‌های جنوب شرقی دریای مازندران بودند. امیران زیاری در قرن 4 و 5 هجری امیر گرگان و طبرستان بودند و در برخی ادوار قمس، دیلم و گیلان نیز تحت فرمانروایی آنان بود. دودمان زیاریان در سال 319 هجری قمری ایجاد گردید و یکی از حکومت‌های دیالمه شد که در میان دوره ایرانی تونستند بر بخش‌هایی از خلافت عباسی حکومت کنند. به مرور از وسعت قلمرو زیاریان کاسته شد و به حکومتی دست نشانده تبدیل شدند. اطلاعات درباره آخرین امیران زیاری کمه، اما حداکثر تا سال 486 هجری بخشی از سرزمین‌های موریثیشون رو حفظ کرده بودند. این سلسله در زمانی به حکومت رسید که هنوز بحث‌های قومی و نژادی بین ایرانیان و اعراب رایج بود. بخشی از ایرانیان در مقابل بی‌عدالتی‌های اعراب به ضدیت با اونها پرداختند و به رسوم و شیوه‌های کشورداری و مملکتداری سلسله‌های پیش از اسلام گرایش پیدا کردند. سلسله زیاری به لحاظ پایگاه اجتماعی و سیاسی قدمت و سابقه زیادی داشت و به واسطه همین پیشینه بود که در تاریخ ایران مطرح میشه. زیاریان از نوادگان زیار ابن وردانشاه از حاکمان محلی گیلان به شمار می رفتند.
فردانشاه در میان گیلها از اقتدار زیادی برخوردار بود. زیاریان مدعی بودند که نوادگان ارغش شاه گیلان در زمان کیخسرو هستند. نسب ایشان را به انوشیروان ساسانی رساندند. همسر زیار دختر تیرداد بود و برادرزن زیار هروسندان حاکم وقت پادشاهی گیل بوده است. خود زیار در دوران فرمانروایی پسرانش مرداویج و وشمگیر تا سال 337 هجری زنده بود. در آن دوره برای دستیابی به مشروعیت سیاسی و پذیرش همگانی لازم بود حاکمان خود را از نژاد شاهان ساسانی که از دیرباز جنبه تقدس داشتند معرفی کنند تا مردم با این همتباری حکومتشان را به حق بدانند. این احتمال وجود دارد که زیاریان به رسم دیگر خاندان‌های حکومتگر خود را به شاهان پیش از اسلام منتسب کرده باشند. مرداویج یا مرداویز به معنی آویزنده مردان و به دار کننده جنگاوران و هماورد و مبارزه طلبه. مرداویج پسر بزرگ زیار و خواهرزاده هروسندان ابن تیرداد از اشراف گیلان بود که تبارنامش به شاهان ساسانی میرسید. مرداویج همراه داییش در ابتدا به سپاه علویان طبرستان پیوست و پس از اون در میان سپاهیان سامانیان و علویان طبرستان مشهور شد و به فرماندهی بخشی از لشکریان سامانی و علوی رسید. وقتی مرداویج در میان علویان بود، با اختلاف افتادن میان سرداران این جبهه، حسن ابن قاسم حاکم علوی دایی مرداویج رو به همراه چند تن دیگر به قتل میرسونه و این موجب شورش بزرگان دیلم بر دایی علوی میشه. پس از اون اسفار ابن شیرویه توسط دیلمیان ریاست پیدا میکنه. مرداویج هم از علویان روی برمیگردونه و به سامانیان میپیونده. اونگاه در سال 316 هجری قمری برابر با 929 میلادی در یورش اسفار ابن شیرویه به طبرستان با او همراه میشه و تونست با کشتن دایی صغیر انتقام خاندانش رو از علویان بگیره. مرداویج برای مدتی تحت فرمان اسفار درآمد، اما او که سودای فرمانروایی و پادشاهی را در سر می‌پرورانید، توانست سرداران سپاه اسفار را با خود همراه و متفق سازد. مرداویج ائتلافی علیه اسفار تشکیل داد که شامل محمد ابن مسافر و ماکان ابن کاکی میشد. هنگامی که اسفار از توطئه علیه خویش آگاه شد، قصد کرد به قلعه علمات پناه ببرد. اما مرداویج که در کمین او نشسته بود، توانست او را دستگیر کند و سر از تنش جدا نماید. مرداویج پس از کشتن اسفار، اموال و ثروت‌های او را تصاحب کرد و به همه سپاهیان جیره و هدیه بسیار داد و بر مقرری آنان افزود و بدین طریق دل لشکریان اسفار را به خود نرم کرد و پایه‌های حکومت خود را استوار نمود. سپس مرداویج به پاکسازی گوشه و کنار طبرستان از مدعیان محلی و کارگزاران عرب پرداخت و پس از تسلط کامل بر آن منطقه از طبرستان خارج گردید. این پیروزی‌های پی در پی پایگاه اجتماعی و نظامی مرداویج رو مستحکم میکنه. سپس از امیر نصر سامانی خلع اطاعت میکنه و خودش رو پادشاه حکومت زیاریان مینامه. مرداویج به شدت بلند پرواز بود و رؤیای آزادسازی ایران از یوغ اعراب رو داشت. مسعودی مورخ بزرگ میگه که مرداویج بارها در میان لشکریانش به زبون آورده بود که قصد داره بغداد رو فتح کنه و بعد از ریشه‌کن کردن خلفای عباسی شاهنشاهی ایرانی رو در تیسفون، پایتخت قدیم ساسانیان، دوباره بنیانگذاری کنه. مرداویج پس از تأسیس حکومت مستقلش برای تصرف دیگر بخش‌های ایران آماده میشه و به همدان لشکر میکشه. بعد از تصرف اون شهر 40,000 عرب ساکن در همدان رو قتل عام میکنه. لشکرکشی او به همدان ثروت و قدرت شگفت انگیزی نصیبش میکنه. پس از فتح همدان در جنگ‌های بعدی اقدام به تصرف تمام مناطق غربی ایران در 2 سوی زاگرس نمود و تا مرز عراق را فتح کرد. او در هر شهر هزاران نفر از اعراب مهاجر را بدون هیچ رحمی گردن زد. هدف بعدی مرداویج اصفهان بود. وی با 40,000 سپاهی به اصفهان لشکر کشید و
و آنجا را بدون جنگی بزرگ فتح نمود. زیرا والی خلیفه در اصفهان به نام مظفر ابن یاقوت به محض نزدیک شدن مرداویج از شهر فرار کرد و خود را به بغداد رساند و شرح ماوقع را برای خلیفه عباسی شرح داد. در این زمان مقتدر بالله بر مسند خلافت عباسیان تکیه زده بود. وی با گزارش کارگزار خویش به شدت احساس خطر کرد. لذا هیئتی را برای مذاکره با مرداویج به اصفهان فرستاد. نتیجه مذاکره چنین بود که خلیفه حکومت مرداویج در همدان، اصفهان و دیگر مناطق فتح شده را به رسمیت شناخت و در این حال از مرداویج نیز قول گرفتند که از حمله به بغداد و جنگ با خلیفه خودداری نماید. پس از مذاکرات بین مرداویج و هیئت ارسالی خلیفه، مرداویج در اصفهان برای خودش تاج و تختی شبیه به تاج و تخت خسرو انوشیروان ساسانی برپا می‌سازه و اعلام پادشاهی می‌کنه. ابن اسیر می‌نویسه که او از مشاوران و مورخان دربارش می‌خواد تا شیوه آداب و رسوم شاهنشاهان ساسانی رو براش بازگو کنن. در این هنگام این خبر در کل ایران پخش میشه که مرداویج قصد احیای امپراتوری ساسانیان رو داره. گروه گروه مردم از شهرهای گوناگون برای خدمت به مرداویج به اصفهان سرازیر میشن. با این حال همه چیز به خوبی پیش نمیرفت و مرداویج مشکلات بسیاری داشت. برای نمونه سربازان دیلمی، تبری و یا گیلک ها به دلیل مشکلات قومی قبیله‌ای قدیمی مدام با یکدیگر درگیر میشدند. مشکل دیگه اون بود که علاقه مرداویج به احیای دین زرتشتی باعث نارضایتی برخی از سربازانش که تعصب بر اسلام داشتن میشد. همچنین بخش بزرگی از سپاه مرداویج را مزدوران ترک آسیای میانه تشکیل میدادند که بستگی به ایران و ایرانی نداشتند و صرفاً برای دریافت حقوق و دستمزد در عضویت سپاه او قرار گرفته بودند. طبیعتاً اینها سربازانی قابل اعتماد نبودند و در لحظاتی که جانشان به خطر می افتاد بدون شک از میدان نبرد فرار می کردند. اما بزرگترین و عمیق‌ترین مشکل مرداویج خروج 3 تن از زبده‌ترین سردارانش از سپاهش بود. اینان 3 برادر به نامهای احمد، حسن و علی پسران یک ماهیگیر به نام بویه بودند. آنها با بخشی از سربازان وفادارشان از سپاه مرداویج جدا شدند و اقدام به ساخت حکومتی جدید به نام آل بویه کردند. آل بویه در ابتدای کار شروع به تصرف چند شهر مهم همچون بهبهان و فارس نمود. مرداویج برای خاموش کردن این فتنه به خوزستان لشکر کشید و پیش از آنکه برادران بویه آن شهر را فتح کنند، تمام خوزستان را در اختیار خویش گرفت. زدوخورد میان مرداویج و برادران بویه به زیان آزادی ایران و به سود خلیفه عباسی بود که با سیاست تفرقه افکنی میتونست قدرتش رو حفظ کنه. به هر حال پس از فتح خوزستان برادران بویه متوجه شدند که توانایی جنگ با مرداویج رو ندارن. این بود که از در صلح وارد شده و ماجرای درگیری میان زیاریان و آل بویه ختم به خیر شد. با پایان درگیری بین مرداویج و برادران بویه، شاه زیاری آماده حمله به بغداد و برچیدن خلافت عباسیان میشه. ولی پیش از حمله به بغداد تصمیم گرفت تا جشن صدر رو در اصفهان با شکوه هرچه تمامتر برگزار کنه. او قصد داشت تا برای تهییج روحیه وطن پرستی سربازانش اونها رو با رسوم قدیمی ایران بیشتر آشنا کنه و سپس به بغداد لشکر کشی کنه. مقدمات برگزاری جشن فراهم شد. این بزرگترین گردهمایی ملی ایرانیان پس از سقوط ساسانیان بود، ولی این جشن برای پادشاه آزادیخواه زیاری شگون نداشت. پیش از آغاز جشن، مرداویج برای استحمام به درون چادری که در آن آب گرم برای شستشو مهیا کرده بودند وارد شد. در این هنگام 3 غلام ترک از سرداران لشکر وی که جاسوس خلیفه بوده و مخفیانه مأموریت داشتند و در موقعیت مناسب مرداویج را سر به نیست نمایند داخل چادر ریخته و این بزرگ مرد ایران زمین را در سال 323 هجری به قتل رساندند. مرداویج گرچه در ابتدا به خلافت عباسی اعلان اطاعت کرد، ولی اواخر قصد داشت حکومت ساسانیان را احیا کند.
وی در نامه‌ای به ابن وهبان از قصد خود برای فتح بغداد و به تخت نشستن در تیسفون خبر داده است. وی با برتر دانستن ایرانیان بر عرب‌ها و مردمان ترک موجب اختلاف افکنی میان سربازان ترک و دیلمی خود شد که در نهایت منجر به قتل او توسط سربازان ترکش شد. پس از مرداویج سردارانش با وشمگیر برادر او بیعت کردند. وشمگیر و جانشینان او توانستند حکومت زیاریان را به صورت محدودتری در طبرستان و گرگان زنده نگه دارند. مرداویج کشته شد، ولی راهی که آغاز کرد به پایان نرسید. برادران بویه پرچم انتقام به دست گرفته و با فتح بغداد کار نیمه تمام مرداویج رو به پایان رسوندند. زندگی مرداویج زیاری مثل شعله‌ای کوتاه اما درخشان بود. درخشید، تاریخ را تکان داد و ناگهان خاموش شد. او نتونست رؤیاش برای بازگرداندن شکوه ایران باستان رو کامل کنه، اما نامش در تاریخ به عنوان پادشاهی که جرأت اندیشیدن به گذشته رو داشت موندگار شد. در پایان داستان سه چهره برجسته شمال ایران شاید این سوال مطرح بشه: چه چیزی این سه مرد رو به هم پیوند میده و چه چیزی اونا رو متمایز میکنه؟ یک ریشه جغرافیایی مشترک. مازیار، اسفار و مرداویج همه از دل سرزمین‌های شمال ایران برخاستند. طبرستان، دیلمستان و گیلان، کوه‌ها، جنگل‌ها و دشت‌های شمال نه تنها محیط زندگی اونا بود، بلکه بستری برای شکل‌گیری قدرت، مقاومت و جنبششون فراهم کرد. دوم، استقلال طلبی و مخالفت با قدرت‌های بزرگ. هر سه علیه قدرت‌های بزرگتری قیام کردند. مازیار علیه خلافت عباسی و آل طاهر، اسفار علیه رقبا و ساختارهای محلی و مرداویج هم علیه خلافت و حکومت‌های منطقه‌ای. اونا نمونه‌ای از روحیه استقلال طلبی ایرانی بودند که پس از سقوط ساسانیان همچنان زنده مونده بود. سوم، تکیه بر نیروی نظامی دیلمیان و محلی‌ها. سپاه محلی، دیلمیان و نیروهای کوهستانی ستون قدرت هر سه بود. بدون حمایت مردمان و سربازان محلی هیچ یک نمیتونست قدرتش رو تثبیت کنه. چهارم، پایان خشونت‌آمیز و خیانت نزدیکان. هر سه با خیانت یا شورش نزدیکان سقوط کردند. مازیار به دست محلیان و نیروهای عباسی، اسفار توسط نزدیکانش و مرداویج هم توسط غلامان ترک سپاهش. این سرنوشت نشون میده که حتی بزرگترین فرمانروایان محلی نیز بدون حمایت وفادارانه نیروهاشون آسیب‌پذیر بودند. برای بررسی و مقایسه بهتر در اینجا به چند نمونه از تفاوت‌هاشون هم اشاره می‌کنیم. مازیار از خاندان اشرافی و سنتی قارنون بود و مشروعیتش بر تبار و سنت محلی تکیه داشت و هدفش استقلال طلبی و حفظ ایران و طبرستان از سلطه خلافت. اسفار جنگجویی بود که با نیروی نظامی به قدرت رسید بدون پشتوانه خانوادگی یا مشروعیت تاریخی و هدفش کسب قدرت و کنترل مناطق وسیع شمال ایران بود. اسفار خشن و بی‌ثبات بود. حکمرانیش بیشتر بر زور و قدرت نظامی استوار بود. اما مرداویج بین این دو قرار میگیره. او هم ریشه محلی داشت و هم با شجاعت و استراتژی شخصی مشروعیتش رو تثبیت کرد. مرداویج هدفی بلند پروازانه و ملی داشت: احیای شکوه شاهنشاهی ایران و تشکیل حکومتی مستقل. مرداویج سازمان یافته، بلند پروازانه، با دیدگاه سیاسی و برنامه‌ریزی شده حکومت میکرد. اگه دوست دارین درباره دیگر چهره‌های طوفانی تاریخ ایران و اسرار دوره‌های فراموش شده بیشتر بدونید، همین حالا کانال ما را دنبال کنید تا هیچ ویدیویی را از دست ندید. نظر شما درباره این سه فرمانروای طوفانی چیست؟ در کامنت ها بنویسید و با ما در بحث همراه بشید. منابع ما در این ویدیو کتاب تاریخ حکومت طاهریان نوشته دکتر امیر اکبری، تاریخ ایران کمبریج جلد 4، تاریخ ایران نوشته حسن پیرنیا و عباس اقبال آشتیانی، شهریاران طبرستان اثر بهمن انصاری، ظهور و سقوط آل زیار نوشته محمد علی مفرد، تاریخ آل بویه نوشته علی اصغر فقیهی، تاریخ خلافت عباسی از آغاز تا پایان آل بویه اثر احمد رضا خضری، مازیار و مرداویج نوشته امیر حسین خنجی و مقاله زوال اندیشه احیای حکومت ساسانی در دوره خلافت عباسی
از مازیار تا مرگ مرداویچ نوشته دکتر کمال‌الدین طباطبایی می باشند. بهروزگار و شادکام باشید.